درود دوستان، همراهان گلم، سپاس فراوان از همراهیتون. خیلی ممنون و سپاسگزارم از حمایت‌های شدیدتون. دوستان، بحث امروز بحث فوق به اصطلاح تو دنیای باستان مهم هستش و بحث حذف ذرات. حذف ذرات یه بحثی که بیشتر شامل دستگاه‌های معمول بازار میشه. حالا رو دازینگ هم ما توضیحات کامل میدیم. بحث سلیس، بحث مواد معدنی، بحث اکسیدها و همچنین بحث مواد غیر فلزی سنگین، حالا یا بار مثبت دارن یا بار منفی. دوستان عزیز، خدمت شما عرض کنم امروز توضیحات دوستان به صورت دقیق دنبال کنن، پیرو ویدیوهای 15 پارت قبلی. دوستان حتما اون 15 پارتی که ما با دل جون براتون ضبط کردیم و دادیم خدمتتون، اینا رو به دقت نگاه کنید دوستان. اینا هر کدومش یک دنیا درسه. دوستان عزیز تو پارت قبلی گفتن آقا مثلا این پلم فلان بوده، بهمان بوده. ببین عزیز، دنیای باستان دنیای پیچیده است. 100 نوع شاید ما پلم داشته باشیم. هست ساروجی که شما با یه مشت هم میتونی خرابش کنی، هست ساروج نم خورده، هست ساروجی که احتیاج به وسیله سنگی واسه خراب کردنش داره. دوستان این صحبت کردم پیرو به نظرات بعضی از دوستان، البته دوستان فوق حرفه‌ای که ما را شرمنده خودشون میکنن و قدرت دازینگ یا کامل متوجهن و من سعی میکنم لول یادگیری دازینگ یا تو ایران نه یه پله 10 پله ببرم بالاتر، اونم به کمک شما دوستان عزیز من. با ما همراه باشید. همراهان گلم، امروز ما علاوه بر آنتن های اصلیمون 2 تا آنتن هم براتون بالاخره حالا رنگ زدیم، چسب زدیم که برای آموزش شما سرعت ها رو بتونید متوجه بشید که حالا باستاب نور تو اینا بود یا کم دیده می شدن دیگه باعث شرمندگی نشه و شما ریز کار رو با این 2 تا آنتن من رو کار توضیح بدم. دوستان عزیز، قدرت دازینگ وقتیه که به یک محدوده باستانی با اشیاء باستانی میخوره، اون موقع قدرت دازینگ مشخص میشه که ذرات چیزی برای گفتن ندارن. عزیزان جانم، کسی که میخواد ذرات رو از بین ببره، همونطور که گفتم اکسید، سلیس و چیزای غیر آهنی خدمت شما هستم با بار مثبت و منفی غیر فلزی سنگین، ذرات غیر فلزی سنگین با بار مثبت و منفی، سلیس داریم، انواع مواد معدنی داریم. اینا بحث بار منفی یا بار مثبت رو توضیح میدم چقدر مهم برای شما. دوستان، اولین شرط اینه که شما میخواین ذرات هست این که پای برهنه، یعنی کفشاتون رو من رو کار در میارم که انشالله ببینید کفشا رو در میاد، جورابا رو در میاد که بهتر ارت بشین رو زمین. لباس نخی حتما میپوشین دوستان. این 2 تا نکته کلیدی ها تو ویدیو داشته باشین دوستان، خیلی مهمه. 1 پای برهنه، 2 لباس نخی. فقط هیچ گونه ابزار آهنالات، هیچ چیز حتی المقدور پیش. حالا ما بحث آموزش اینجا داریم ارائه میدیم و بحث حرفه‌ای گریه دوستان. و سرعت آنتن ها عزیزان، ببین سلیس چیزیه که شما باید سرعت آنتن ها رو دقیق در نظر بگیرید. الان ما دیگه میریم رو بحث طریقه آنتن زدن و طریقه این که شما چطور سلیس رو رد کنید. دقت کنید جزئیات رو هم من با آنتن های اصلی میزنم خدمتون، هم با آنتن های که برای راهنمایی و دیده شدن بهتره. با ما همراه باشید دوستان. برای فهم بیشتر و آموزش بهتر اومدیم رو همون نقشه قبلی و روی اون حفاری مبتدی که حالا هر کی زده و نباید میزد، اومدیم اینجا که برنامه حذف ذرات و نقطه گیری و اینا رو کامل در خدمتتون باشیم. حتی یه تو عمق هم میذاریم که در چه عمقی چطوری باید بگیریم فلزات مورد نظر رو. عزیزان ببینید، ما الان خدمت شما عرض کنم
یه قطعه مثلا طلا و نقره. ببین شما بس آموزش دوستان، ما اینا رو فرض کن توی اتاق و شما به قول ذرات اذیت میکنه اون دازو رو. حالا اصلا دازینگ فقط قدرتش رو فلزات باستان، رو عمقه. اصلا شاید 2% یا 3% آدم حرفه‌ای بخواد درگیر ذرات و اکسیدها بشه یا چیزای سنگین با بارهای مثبت منفی. ما اینا رو میذاریم، هم طلا هم نقره رو میذاریم وسط اتاق. ببین دوستان، این طلامون فرض کن، ببین این طلامون، اینم نقره. حالا شما فرض کن هم خوراک نقره تو دستت داری جدا جدا، هم طلا. ما میایم آنتن‌های اصلی ها حذف میکنیم، آنتن‌های آموزشی ها سوار دسته میکنیم که دوستان بهتر متوجه بشن. عزیزم ببین عزیز، شما وقتی اومدید روی کار باید دقت محاسباتتون خیلی بیشتر از این چیزا باشه. الان دوستان چیزی که به این آنتنا چسبیدین الان خودش خوراک حساب میشه. من گفتم تو پارتای قلبی هیچ چیزی نه به دسته نه به آنتن بچسبونید، فقط اون خوراک مورد نظر. حالا ما خوراکمون نقره باستانه و بس هم آموزشه. ببین دوستان، شما وقتی دارید رد میزنید سرعته، ببین سرعت ها رو ببین. حالا فرض کنید من جا را گرفتم، چطوری من رد کنم سلیس و چیزا را. بحث خیلی مهم سرعت آنتناست. ما یه بحث داریم که بهش میگن شلاقی. اگه آنتنا به صورت شلاقی فوری اومدن رو هم، شما شک نکنید که زدید به دل هدف. نه سلیسی هست، نه فلزات مزاحم و نه چیزای دیگه. حالا عمق برای دازینگ مهم نیست، سرعت برگشت آنتن اگه شلاقی و سری بود بله. اگر سرعت آنتن، اینا را یه دفترچه یادداشت با خودتون داشته باشین، اگر سرعت آنتن تقریبا رو به متوسط بود، اونم محاسبش طوری دیگه است. وقتی سرعت آنتن ضعیف بود، یعنی آنتن ها خیلی آروم طول کشید تا به هم بیان، استراحت میکنی، نقطه میزنی، نه یه بار نه 2 بار، 5 بار آنتن میزنی، 5 دقیقه استراحت میکنی، ریلکس میشی، یا 10 دقیقه بعد یه آنتن دیگه بزن پشت سر هم. نه، محاسبه دقیق سرعت واکنش آنتنا نسبت به اگه سریع بود، اگه سرعتش خیلی زیاد بود سریع بود، اگه خیلی کم بود، اگه متوسط بود، اگه رو به زیاد بود، اگه رو به کم بود، اینا رو همه را باید شما تو ذهنتون داشته باشید دوستان. بعد دوستان اقدام میکنید برای حذف ذرات. پای برهنه دوستان، کفشاتون رو در میارید، جوراباتون رو در میارید و ارت میشین رو زمین. لباس نخی هم میپوشید دوستان. پیرو حرفایی که زدم مو به مو اجرا میکنید تا شما برنامه دقیق حذف ذرات، اونم حذف ذرات منفی، چون اگه ذرات مثبت همراه با وسیله های شما در عمق باشه عزیزان من، تأثیر آنچنان زیادی خود فلز طلا و نقره مثبته، یون مثبت هم پایین باشه دردسری برای شما ایجاد نمیکنه، چون حجمی که زیر خاک فلز چیز داره ساطع میکنه، اون تشعشعاتش ساطع میکنه، قطعا از حجم ذرات بیشتره. پس ذرات مثبت به نوعی یه کمکی هستن برای شما، ولی بس ذرات منفیه. ذرات منفی دستگاه شروع میکنه به چی دوستان عزیز؟ دستگاه وقتی اومدین رو کار، دستگاه مثل این که فلز کاذب بگیره، بهتون تو پارتای قبل توضیح دادم، میره قفل میکنه، دوباره میاد رو هدف، دوباره یه برگشت کوچیکی دارین دوستان، یعنی یه حالتی مثل یه پاندول ساعت ها، یواش، اونم در حد خیلی چیز، در حال رفت و برگشت هستش دوستان. اگر به چنین چیزی برخورد کردین دوستان، این جنس نیست، این ذرات منفیه.
ذرات منفی فشرده چیزای غیر فلزی، ما حالا سلیس، سولفات، خدمت شما مواد معدنی هر چی هست، آنتنا شروع میکنن به، یعنی یه حالت اولا ضعیف زدن، سرعت کافی ندارن برای که سریع بیان به هم، چون ما نقطه داریم. شما دازور حرفه‌ای هستی، تا رفتی رو کار، سنس کردی، بدن تا آماده کردی، اومدی رو هدف، یعنی تو سریع ترین واکنش، یه واکنش دوستان اینطوری دارید، یعنی خیلی سریع. ببین من دستام الان چیزه، یه واکنش سریع دارید، واکنش متوسط هم خوبه، واکنش رو به ضعیف و با حواستون باشه. با ما همراه باشید عزیزان من الان اینجا چون 2 تا خوراک به صورت آزمایشی گذاشته بودیم، ما الان طلا را اینجا حذفش میکنیم و نقرمون رو میذاریم سر جاش. این نقره ما الان فقط نقره داریم اینجا، بس آموزش شما میتونید طلا، نقره، مفرق، افشوش، ولی فلز، طلا و نقره. الان نقره داریم اینجا، آنتنای آموزشیمون رو میذاریم کنار. بحث آموزش هست دوستان، آنتن‌های اصلی کارمون رو سوار میکنیم، آنتن چپ، آنتن راست. دوستان ببین کفشاتون رو در میارید، بفرما من کفشا رو همراه با جوراب، یعنی حتی جوراباتون رو توی محیط اینطوری باید در بیارید که ارت کامل بشید رو زمین. من اقدام میکنم دوستان که دقت کرده باشین. ببین دوستان میزنید بالا پاچه‌هاتونو که ارت بشین روی زمین. دوستان ببین من الان، شما فرض کن خوراکم هم نقره است، آنتنای اصلی هم رو کاره، من الان دقیقاً تو ورودی کارم سرعتم داشته باشین. دوستان اجناسی که زیر زمین باستانیان فوق العاده سرعت دستگاه را میبرن بالا. اینا تو زندگی من الان با پای برهنه دارم میزنم اینجا، اینا همه برای آموزش دقیق شما. دوستان ببین یه سنس میکنیم میایم بالا، یه گرم انگشتر رو سطح، ببین اینا چطوری میگیره. عزیزان دقت کنن، ببین مستقیم 2 گرم انگشتر رو یه بار دیگه. ببین عزیز من، حالا اگر ببین عزیز قفل شد رو انگشتر که رو سطح، حالا اگر جنسی که زیر سطح ببین چه قدرتی داره. تو ویدئوهای بعدی توضیح میدم دلیلش چیه. عزیزان جنسی که زیره به چه دلیل این همه قدرت داره که دازینگ سری بگیردش. من الان با پای برهنه به شما هم گفتن لباسای نخی میزنیم دوستان، یه بار نشست سر پا دوباره. ببین سرعت داشته باشین دوستان، وقتی به جنس بخورید هیچ گونه دستگاه دیگه چیزی نداره مثلا پاندولی بازی کنید بره اون ور بیاد. حالا این جزئیات که شما ببینید این نتیجه یه ذره باد تو محیط، ولی وقتی جنس باشه دوستان، وقتی جنسی به هم چیز باشه، ذرات مزاحم باشه، کامل دستگاه اولا سرعتش کمه، دوما در حال بازی کردن خیلی ریزه. اینا دقت کنید دوستان. و یکی هم من نشسته میزنم رو زانو. ببین دوستان پای برهنه ارت کامل، سرعت ببین دوستان، سرعت گرفتن فلز نجیب مثل طلا و نقره خیلی بالاست. وای به حال این که تو عمق باشه دوستان، اگه فلزی تو عمق باشه سرعت دازینگ وحشتناکه. اینو در نظر بگیرید. سرعت با برگشت یعنی 2 تا آنتن که به هم میان خیلی زیاده. اینا رو خیلی نکات کلیدیه دوستان در نظر بگیرید. ببین دوستان حتی اگر ما توی زاویه بالاتر از هدفم باشیم، نه اینکه حالا مسیرمون برعکس بشه بیاد بره مثلا طرف شمال، الان این رو به شرقه، حتی اگه من یه ذره رو به شمال شرقم باشم کم دوباره بازخورد داره، اگه یه ذره برم دوباره زیرش دوباره برگشت میکنه رو خود هدف. اینا رو داشته باشین دوستان، الکی زمین گولتون نزنه. بافت زمین اصلا براتون مهم نباشه، سفته، نمیدونم شنیه، شن رودخونه است، خیلی نرمه، نمیدونم صخره‌ایه، اینا گولتون نزنه. کارتون رو دقیق انجام بدید. اینا که میگن خاک لایه بندی، بابا لایه بندی تو شاید 2% از کارا وجود داشته باشه، نمیدونن لایه اولش چیه دومش چیه. بابا جنس در میاد تو مثل خاک، این بتونه، هیچ فرقی نداره.
اصلا اجناسی هستن گم شده، نه دفن آقا، یه جنسی هست توی اتاقه که به این شکله، این دیواره سازه دستگاه میزنه. ولی شما اگر یه جنسی داشته باشین توی محیط باز، دستگاه با سرعت کامل میزنه. اصلا شاید شما یه تیکه طلای طبیعی 24 ایار پیدا کنید آقا. طرف تو استرالیا 72 کیلو طلا، بزن سرچ کن تو اینترنت، 72 کیلو طلا ایار بالا تو دل طبیعت پیدا کرد. بعضی موقع شما با دازینگ میتونید هر چیزی رو پیدا کنید. حالا ما بحث اجناسی هست که ذرات مزاحم شدن. ذرات بیشتر مزاحم دستگاهایی هستن که تو بازارن. دست رو دازینگ کمترین تاثیر را دارن. ببین دوستان، سرعتتون مهمه. اگر سرعت کم بود شما بدونید و پاندولی بود شما بدونید به ذرات خوردید. سرعت کم و پاندولی یعنی نمیتونه واسه روی جا، این دقت زیاده. و حتما پاهاتون ارت روی زمین، لباس نخی هم بپوشید. دوستان الان هم میخوایم اجناس روی مثلا دیوارم، چون دوستان سری قبل سوال کرده بودن توضیح کامل اینجا ندادیم، رنگای آنتنمون خوب نبود، ما میخوایم اینجا دوباره یه عمقگیری فلزم اینجا انجام بدیم که تو چه عمقی میتونیم بزنیم و یه ردی هم رو دیوار که چطوری جنس ها میزنیم. الان اونا با آنتن چیز میزنم، الان آنتن اصلی با آنتنای رنگی هم میزنن که ببینید عزیزان من. دوستان ما الان یه قفلی، شما فرض کن حالا اومدین و به ذهنتون خوردین رو نقطه و نمیدونین ذرات هست، الان قفلین. ما تا الان ردیابی زدیم، الان قفل، سرعت رو اونجا اندازه گرفتین اومدین رو هدف. ببین این الان نقره است، من وایسادم اینجا دوستان، ببین من رو هدفم، شما خودتون سرعت رو داشته باشین. ببین دوستان سرعت رو محاسبه کنید. ببین عزیز من، حالا اگر این به ذهنیت شما آقا خوردین به چیز، خوردین به موارد سولفات و ذرات و چیزای سنگین منفی، دوستان بازم گفتم ذرات غیر فلزی منفی، اکسیدها، سیلیس و اینا و این ذرات مزاحم. ببین دوستان ما نقره رو حذفش کردیم، این نقره‌مون هست اومدیم اینجا. ببین دوستان اگر شما اومدین رو نقطه که ذرات هم حتی خواستین قفل کنین، دوستان قفل ذرات به این چیزی نیست عزیز دلم، الان چیزی نیست اینجا، ما از صحنه حذف کردیم همه چیزا، سرعت برگشتون هم زیاد. ببین حتی اگه شما ذرات هم بگیرین سرعت قفلتون خیلی آرومه، یعنی یه سرعتی دارین آروم. و نکته خیلی مهمتر، شما جا به جا هم که یه ذره بشین 1 متر نیم متر دوباره قفل آروم از هر سمتی دارید. دوستان اینا ذرات منفی هن عزیزان، اینا را دقت کنید. ببین چی گفتم، سرعت حتی قفل تو سینه رو حد نقطه زنی که دیگه میاد میچسبه قفس سینت به حدی آرومه، چون فلزات منفی، بارای منفی باعث این کار میشن که شما را به خطا بندازن. اینطوری از ذهنت اینا رو رد میکنید. به هیچ عنوان سرعتی نداره حین قفل شدن رو هدف، یعنی اینطوری دوتا آنتنا شما در نظر بگیرید شما رو هدفی، من با دستم دارم این کار انجام بدم، سرعتش به حدی آرومه که خودتون متوجه میشید و برگشت های کوچیکی هم داره، یعنی میخواد قفل بشه یه ذرم باز قفل 1 میلیمتر، حتی جابجایی نیم متر و 1 متر این ور اون ورم همین کار انجام میده. عزیز دلم سرعت بالایی نداره که شما بخواید با جنسی که تو دل عمق زمین تشعشعات میده بالا، ازش تشعشعات ساطع میشه که اونا با سرعت بسیار زیادی دازینگ میگیره. عزیز من اینا خیلی آروم، بازم گفتم حذف ذرات از اول ویدیو تاکید کردم تا الان، از لباس نخی، پای برهنه، نوع آنتن زدن رد چطوره، چیکار میکنه و نوع دقیق هدفگیری. وقتی شما یه جام قفل کاذب بهتون داد، این قفل سریع بلندش نیست. دوما شما جا به جا تو محیطم که بشین همون قفل دارین عزیزان من، سرعتش بسیار بسیار پایینه. مانا و پایدار باشید تا ویدئوهای بعدی که بسیار مهمن، حتی دوبارم توضیح این ذرات براتون میدم.